اهمیت دعا و نماز در شب. زمانی که 1/3 اول شب سپری می شود، خداوند به آسمان دنیا می آید و می فرماید: من فرمانروا و صاحب قدرت هستم. چه کسی مرا می خواند تا دعایش را استجابت کنم؟ چه کسی از من طلب و خواسته دارد تا هر آنچه را که طلب می کند به او عطا کنم؟ چه کسی از من طلب بخشش می کند تا او را ببخشم؟ و این جریان همچنان ادامه دارد تا زمانی که فجر طلوع می کند.